دلهره افتاد به جونم. تو رو خدا درست حرف بزن حمیدرضا کلافه گفت هیچی بابا، این ستاره خانومو نمیشناسی تو؟ فکر میکنه چون زندگی خودش به بنبست رسیده تموم مردای عالم بی‌وفان. میگه زودتر ماجرای فریما رو به خانوادت بگو. فریما گناه داره از داشتن خانواده محروم باشه. از این حرفا دیگه. با کنجکاوی نگاش کردم. از چه حقیقتی حرف میزد؟ میگفت من باید یه حقیقتی رو بدونم. دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی داستان‌های جذاب عاشقانه. ممنون میشم با لایک کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. حمیدرضا دستمو گرفت. حالا تو این سرما تو واسه من کاراگاه شدی جوجه. بیا بریم تو، همه چیزو خودم برات میگم. وارد اتاق که شدیم، حمیدرضا شعله بخاری رو زیاد کرد و گفت فریما جانم، دوست ندارم این حرفا رو بزنم، اما مجبورم میکنی. حقیقت اینه که خانواده من به وسط من و تو رضایت ندارن. راستش من بهشون گفتم با یه دختری میخوام ازدواج کنم که مطلق است. اونا هم سفت و سخت مخالفت کردن. ببین آدمو مجبور میکنی که چه حرفایی بزنه. بی توجه به حرفایی که بعدش داشت میزد، با خودم فکر کردم که یه جای کار میلنگه. من دختر ساده‌ای بودم، اما احمق که نبودم. واسه همینم گفتم خب حمیدرضا، تو که تازه رسیدی. ستاره خانم ماجرای مخالفت خانواده‌تو از کجا میدونه آخه؟ سرشو با نفت ریختن توی بخاری گرم کرد و بدون اینکه نگام کنه ادامه داد ستاره فامیل مادرمه. مادرمو خوب میشناسه. متعجب گفتم راست میگی؟ خب چرا زودتر نگفتی؟ چرا ستاره خودش چی بهم نگفته؟ شونه‌ای بالا انداخت. چون مهم نبود. ستاره میشه دختر عمه مادرم. مادرمو خیلی خوب میشناسه. میدونه اون محال به این وسط رضایت بده. منم واسه همین میخوام تو عمل انجام شده قرارشون بدم. منو نگاه کن فریما. نکنه تو به من اعتماد نداری؟ هان. لب گزیدم. چرا حمیدرضا؟ چرا؟ بهت اعتماد دارم. فقط کنجکاو شدم. ببخشید. وقتی دیدم از دستم ناراحت شده، تون ازش معذرت خواهی کردم و سعی کردم افکار منفی رو از ذهنم دور کنم. اما از طرفی هم نتونسته بودم حرفاشو باور کنم. به خودم که نمیتونستم دروغ بگم. حرفای حمیدرضا اصلا با هم همخونی نداشت و من شک نداشتم کاسه زیر نیم کاسه است و میخواستم هرچه زودتر بفهمم قضیه از چه قراره. فردای اون روز جمعه بود و حمیدرضا خواست کنار هم تو خونه باشیم. به خانواده‌اش هم گفته بود با دوستش مشغول انجام کاری هستن که به خاطرش مجبوره آخر هفته بیاد اینجا. دلم آروم و قرار نداشت. برخلاف تصورم که فکر می‌کردم وقتی حمیدرضا بیاد دلم نمیخواد از پیشم بره، این بار دوست داشتم زودتر بره تا با ستاره خانم تنها بشم و ته و توی ماجرا رو در بیارم. از یه طرف دلم میخواست حقیقت رو بفهمم، از طرفیم از فهمیدن حقیقت واهمه داشتم. با خودم میگفتم دست بردار فریما، تو که داری زندگی تو میکنی و خوشبختم هستی. واسه چی میخوای با فضولی بی خود زندگی رو به کام خودت تلخ کنی؟ اما حرفایی شنیده بودم که نمیتونستم بی خیالشون بشم و تا حقیقت رو نمیفهمیدم آرامش نمیگرفتم. بالاخره صبح روز شنبه حمیدرضا رفت، اما من معطل نکردم و صبح زود به جای رفتم به مدرسه راهی خونه قدسی خانم شدم. حیاط خونه اینا همیشه شلوغ بود. زنها هم طبق معمول پارچه بزرگی پهن کرده بودن و مشغول سبزی پای کردن بودن. قرار بود آش بار بذارن. قدسی خانم با دیدنم کلی ذوق کرد و سراغ حمیدرضا رو گرفت. بی‌حوصله و سرسری جوابشو دادم و سراغ ستاره رو گرفتم. وقتی فهمیدم هنوز از اتاقش بیرون نیومده، با اجازه‌ای گفتم و به سمت کوچکترین اتاق خونه رفتم. وارد که شدم ستاره داشت تشکش رو جمع می‌کرد. منو که دید کمی دست باچه شد. خوبی فریما؟ از این طرفا. حمیدرضا رفت. طاقت مقدمه چینی رو نداشتم. واسه همینم سری رفتم سر اصل مطلب. ستاره، تو با مادر حمیدرضا فامیلی؟ لبخندی زد. آره، من دخترمشم. منو حمیدرضا به قدسی خانم معرفی کرده بود تا تو خونش بهم اتاق بده. خدا خیرش بده. قدسی خانمم نه نگفت و بهم پناه داد. وگرنه با این پول کمی که عبدالله به من داده بود که کسی بهم اتاق نمیداد. خیلی برام عجیب بود که اینجور راحت داره در مورد این مسائل صحبت میکنه. و چطور اصلا جا نخورده بود. متعجب‌تر از قبل نگاش کردم و ادامه دادم. چرا تا الان چیزی از نسبت فامیلیتون نگفتی ستاره؟ اینو که گفتم رنگش پرید. سعی میکرد نگاهش رو ازم بدزده. کمی دست کرد و گفت خب اصلا چیز مهمی نبود. چرا باید میگفتم؟ خب نگفتی. حمیدرضا رفت. میخوای از امروز بیام پیشه تا آخر هفته بمونم؟ نفس عمیقی کشیدم.
دست ستاره رو گرفتم و نشوندمش جلوم و با نگرانی نگاش کردم. بهم بگو ستاره، 2 شب قبل جلوی در با حمیدرضا از چی حرف میزدید؟ تو چی میدونی که میخوای خبر ببری و بیاری؟ به وضوح لرزش دستاشو میدیدم. من داشتم میگفتم بهتره همه چیزو به ننش بگه. بالاخره اون زنم گناه داره. باید بدون پسرش زن گرفته. حق تو هم نیست که حمیدرضا بخواد مخفیانه باهات زندگی کنه. باید عقد دائم بشی. این که نشد زندگی. چون فامیلیم اومده بودم یکم حمیدرضا رو نصیحت کنم. آخه من دختر داییمو خوب میشناسم فریما. ننه حمیدرضا رو میگم. تو خانواده‌شون حرف اون زنه. واسه همینم من ترسیدم. یعنی میترسیدم هیچ وقت تو رو قبول نکنن. اصلا واسه همین اصرار دارم بچه دار بشی. من تو رو دوست دارم فریما. دختر خوبی هستی. سختی کشیده‌ای. دلم نمیخواد دوباره زندگیت خراب بشه. واسه همینم مدام داشتم بهت میگفتم که زودتر بچه بیار تا میخه تو بکوبی. اینجوری هر چقدرم کسی بخواد بین شما دوتا رو به هم بزنه، بازم به خاطر بچت تو جای پات محکمه. بعدش هم میتونی راحت حمیدرضا رو مجبور کنی دائم عقدت کنه. با شک و تردید نگاش کردم. حرفاش با حرفای حمیدرضا هم خونی داشت. اما این دست باچه بودنش، لرزش دست و صداش و دزدیدن نگاهش منو میترسون. حس میکردم هر 2 نفر دارن چیزی رو ازم مخفی میکنن. اما مشخص بود هیچ کدوم نمیخوان حقیقت رو بهم بگن. یکم دیگه پیش ستاره موندم و سعی کردم در مورد خانواده حمیدرضا کمی اطلاعات به دست بیارم. میگفت اسم مادر حمیدرضا مریمه. خیلی هم زن خوبیه، ولی رو بچه‌هاش خیلی حساسه و هم واسه دختراش خودش شوهر انتخاب کرده و هم واسه پسراش زن انتخاب کرده و کلا کسی تو خانواده روی حرفش حرف نمیزنه. میگفت واسه همین من نگرانم حمیدرضا نتونه قانعش کنه و بازم میگم اگه میخوای جای پات محکم بشه حتما یه بچه بیار، چون ممکنه مریم تو رو قبول نکنه، اما وقتی حرف از نوش وسط باشه مجبور میشه تو رو هم قبول کنه. نیم ساعتی اونجا نشستم و وقتی دیدم ستاره قصد نداره حرف خاصی بهم بزنه، درس و مدرسه رو بهونه کردم و از قدسی خانم و بقیه اهل منزلم خداحافظی کردم و رفتم سمت خونه. ستاره هم قرار شد شب بیاد پیشم. دلم آروم و قرار نداشت. باید میفهمیدم بین ستاره و حمیدرضا دقیقاً چه حرفایی رد و بدل شده. اما انگار هیچ راهی واسه فهمیدنش نبود. تو اون 1 هفته‌ای که حمیدرضا نبود، چند بار دیگه سعی کردم از زیر زبون ستاره حرف بکشم. اما اون حسابی حواسش جمع بود و حرفای تکراری قبل رو بهم تحویل میداد. پنجشنبه صبح زود بعد از خوردن صبحونه، ستاره برگشت خونه قدسی خانم و گفت شوهرت میاد، من نباشم بهتره. دلم خیلی برای حمیدرضا تنگ شده بود. اما توی اون مدت ترس از دست دادنش بیشتر از قبل همراهم بود. اما میخواستم تو لحظه زندگی کنم و از زندگیم لذت ببرم. سهم من اون روزا از حمیدرضا فقط هفته‌ای 2 روز بود و من نمیخواستم حتی ثانیه‌ای از این 2 روز از دست بدم. واسه همینم تو کل هفته تمام درسامو میخوندم و تکالیفمو انجام میدادم تا آخر هفته ها رو فقط با حمیدرضا باشم. رفت و آمدای حمیدرضا به شهری که خانواده‌اش اونجا بودن همچنان ادامه داشت. بعضی وقتا میرفت و 2 هفته‌ای بر نمیگشت و گاهی هم 3 شنبه شبا میومد و تا شنبه میمون پیشم. هر جوری که بود منم کم کم خودمو به این دوریا وقف داده بودم و درسته که نبودش خیلی اذیتم میکرد، اما سعی میکردم زیاد خودمو اذیت نکنم و با درس خوندن سرمو مشغول کنم. این بار حمیدرضا بهم قول داده بود کمکم کنه تا جهشی بخونم و درسمو همون سال تموم کنم. یادم اواخر اسفند ماه سال 47 بود و درست 5 ماه از عقد من با حمیدرضا گذشته بود که یه روز حمیدرضا زودتر از همیشه اومد خونه. دوشنبه بود و تا سال تحویل خیلی باقی نمونده بود. بعد از رفع دلتنگی چای رو گذاشتم جلوشو، چسبیدم بهش. بوسه‌ای به سرم زد. فریما جان، یه خبر خوب دارم. خیره نگاش کردم. مکسی کرد و بعد گفت امروز روز آخر مدرسه بود. درسته؟ سری تکون دادم. حمیدرضا کمی از چایش رو نوشید. ماشین برادرم رو قرض گرفتم. گفتم میخوام با یکی از دوستان برم سفر. میخوام واسه سال تحویل ببرم ده. برای لحظه ای انگار قلبم از حرکت ایستاد و بعد جیغی از شادی کشیدم و محکم بغلش کردم. حمیدرضا با خنده گفت چای رو روم ریختی دختر. از ذوق نمیتونستم یه جا بند شم. فکر رفتم به ده و دیدن آقا جون و بقیه خانواده‌ام باعث شده بود حتی خواب به چشمم نیاد. و حمیدرضا هم که خوب منو میشناخت درست 1 روز قبل سفرمون موضوع بهم گفته بود. همون روز عصرم رفتیم بازار و برای آقا جون، ننه، بیبی جون، برادرام و خواهرام و حتی دامادا و نوه‌هامون همه سوغاتی گرفتیم. اون شب تا صبح خوابم نبرد. فکر دیدن خانواده‌ام و برگشتم بده لحظه‌ای از ذهنم بیرون نمیرفت. صبح اول وقت حاضر آماده یکم خوراکی برای تو راهی برداشتم
و همراه حمیدرضا سوار ماشین شدیم و به سمت ده راه افتادیم. کل مسیر داشتم تو ذهنم رویای اینو می‌بافتم که وقتی رسیدیم ده چطور با خانواده‌ام روبرو شم. با خودم گفتم حتما آقا جون با دیدنم بغلم میکنه و سرمو میبوسه. بیبی جونم بهم تشر میزنه که شوهر کردم و فراموششون کردم. ننه هم بنای گریه و زاری را میندازه و حتی برای لحظه‌ای به این فکر نکردم که ممکنه تو خونه رام ندن. با خودم میگفتم حتما حمیدرضا یه چیزی میدونسته که تصمیم گرفته بریم ده. و دلمو به همین خوش کرده بودم. سر ظهر بود که بالاخره وارد ده شدیم. با ورودمون انگار تازه فهمیدم چقدر دلتنگ کوچه‌های تنگ و باریک و خونه‌های کاهگلی دهمون بودم. انگار بوی دیگه‌ای میداد اونجا. بوی زندگی. بوی خوشنون محلی و بوی دود حاصل از سوختن هیزم تنورای خونگی. همه این بوها رو به ریم فرستادم و با شوق گفتم حمیدرضا جانم. آقا جونم خبر داره از اومدنمون. مگه نه؟ سمسمه کرد. نه جونم. با تعجب گفتم نه، یعنی نمیدونن ما میاییم. اگه رامون ندن چی؟ حمیدرضا با ملایمت و آرامش خاص همیشگی خودش گفت حتما مهدی آمادشون کرده. بهش گفته بودم اگه خبری از تو نشد خودمون واسه دیگه حتما میایم. دلشوره افتاد به جونم. اگه آقا جون رفتار بدی میکرد چی؟ خیره شدم به کوچه پس کوچه ها. از جلوی در خونه مشترکمون با عماد رد شدیم. انگار سالها از اون روزای تلخ گذشته بود. از جلوی خونه عمه هم رد شدیم و ماشین جلوی در خونه آقا جون نگه داشت. با نگرانی از ماشین پیاده شدم. حمیدرضا خواست ساکو بیاره که ناخودآگاه گفتم ننگرش عزیزم، فعلا خودمون بریم ببینیم چطور میشه. حمیدرضا باشه‌ای گفت و ساکو گذاشت و ماشین رو در و بست. 2 تا از زنای همسایه که طبق عادت جلوی در خونشون میشستن به حرف زدن، چشمشون که به ما خورد شوکه شدن انگار. بی توجه بهشون کمی به حمیدرضا نزدیک شدم و گفتم میترسم عزیزم. دستمو محکم گرفت و خیره شد تو چشمام و با اطمینان گفت تا من هستم از هیچی نترس خانومم. دلم گرم شد و لبخندی رو لبم نشست. صدای پچ زنا به گوشم میرسید. واه واه واه، دستشو گرفت. خدا بدور. پس مائده بیچاره الکی نمیگفت. اینا حتما با هم از قبل سر و سری داشتن. نگاش کن تو رو خدا. چقدرم وقیحن. بی توجه به حرفاشون قدمی به سمت خونه برداشتم و با دستای لرزون ضربه‌ای به در نیمه باز کوبیدم تا کسی بیاد دم در. طولی نکشید که صدای قدمایی به گوشم رسید و بعد از باز شدن در چشمم به محمد افتاد. تو همون مدت کم حسابی بزرگ شده بود. پشت لبش سبزتر شده بود و قد کشیده بود. محکم بغلش کردم و زدم زیر گریه. محمد دستی به کمرم کشید و منو از خودش جدا کرد. اخم روی صورتش بود. نگاه بدی به حمیدرضا انداخت و گفت این اینجا چی کار میکنه آبجی؟ اخمی کردم. درست حرف بزن محمد. حمیدرضا شوهر منه. پوزخندی زد. خبر دارم. با دوز و کلک. نگاه کنجکاو به همسایه ها رو که دیدم کمی با دست محمد رو به داخل هل دادم و اشاره‌ای به حمیدرضا کردم تا بیا تو و با حرص گفتم میخوای عالم و آدم بفهمن تو خانواده ما چه خبره؟ اما محمد با قلدری گفت آقا جون قدغن کرده این پاشو بذاره تو خونه. صدای ننه به گوشم رسید که از تو مطبخ داد زد کی بود محمد؟ آقات بود. پا تند کردم و به سمت مطبخ دویدم. ننه رو که در حال درآوردن ترشی از توی شیشه دیدم دیگه طاقت نیاوردم و محکم بغلش کردم. ننه با دیدنم زد زیر گریه. مدام صورتمو میبوسید و گریه میکرد و از دلتنگیش و بی‌وفایی من میگفت. خوب که تو بغلش گریه کردم و کمی سبک شدم تازه یاد حمیدرضا افتادم. هر زده سرکی به بیرون کشیدم. جلوی در حیاط ایستاده بود و محمدم با اخمای در هم با فاصله ازش ایستاده بود. رو به ننه گفتم با حمیدرضا اومدم. ننه چشماش گرد شد و با ترس گفت خدا خودش بهمون رحم کنه. آقات بفهمه بلوا به پا میکنه. آخه دختر نادون. تو نگفتی باید تو عقدت لااقل آقات باشه؟ مگه ننه آقا نداشتی که تک و تنها رفتی زن این پسر شدی؟ اصلا همین پسره از روز اول زندگی تو خراب کرد دیگه. اگه از روز اول راه و بیراه جلو تو نمیگرفت این اتفاقات نمیافتاد. با دلخوری گفتم چی میگه ننه؟ به حمیدرضا چه ربطی داره؟ بعدم مهدی گفت با آقا چون حرف میزنه که. ننه سری تکون داد و با غصه گفت حرف زد چوبشم خورد. از همون روزی که آقات فهمیده رعنا اومده سر وقت تو گفته دیگه رعنا حق نداره پاشو تو این خونه بذاره. دختر بدبخت 10 بار رفت و اومد. مهدی چند بار اومد با آقات حرف زد. اما مرغ این قوم یه پا داره. تو که آقاتو میشناسی فریما. میدونی وقتی از کسی ناراحت بشه سخت دلش باهاش صاف میشه. چطور تونستی قبول کنی دروغای اون مردو؟
چطور وقتی فهمیدی به دروغ گفته بازم پاش موندی؟ با بغض سمسمه کردم. دوستش دارم ننه. ننه با تندی گفت یعنی از خانوادت بیشتر؟ اونقدر زیاد که پا گذاشتی رو آقا جون تو، قید ماها رو زدی؟ با دلخوری نگاش کردم. چرا اینجوری میکنید ننه؟ مگه شما نمیخواستید من خوشبخت باشم؟ من الان خوشبختم ننه، به خدا که خوشبختم. دیگه حتی سوختگیام واسم مهم نیستن. رنا میدونه حمیدرضا چقدر مرد خوبیه. تنها قصه من تو زندگی نداشتن شماست. تو رو خدا شما با آقا جون حرف بزنید. اون روی شما رو زمین نمیزنه. ننه نشست کف زمین و با غصه نالید. میزنه. فکر کردی به خاطر رنا کم باهاش حرف زدم؟ به گوشش نمیره. میدونستی فریما؟ میدونستی آقات هر چقدرم با محبت باشه همون قدرم آدم سختیه. زود رنجه و زود به دل میگیره. بعدم که به دل گرفت دیگه از دلش بیرون نمیره. الانم به خاطر انتخاب تو ازت کینه برداشته. خیلی دلش شکسته. ننه اینا رو گفت و من همون جور گریه میکردم. ننه کمی مکث کرد و بعد دوباره ادامه داد. میدونی چیه فریما؟ آقات از همه بیشتر از این دلخوره که حرفای خواهرش درست در اومده. مدام میگه حتما فریما وقتی زن امادم بوده با این پسر سر و سری داشته که مایده اون حرفا رو میزده. از این واهمه داره که تو رو با این مرد تو ده ببینن و انگشت نمای مردم بشید که بگن دیدی دختر جعفر آقا واقعا دختر درستی نبود، اماش حق داشت اون بلاها رو سرش بیاره. با غصه گفتم این مردم کی حرف درستی زدن که الان بار دومشون باشه؟ مگه من باید به خاطر حرف مردم زندگیمو نابود کنم؟ مگه به خاطر همین حرف مردم نبود که چند بار منو فرستادی تو خونه اماد و نذاشتید جیکم در بیاد؟ آخرش هم چی شد؟ من نابود شدم. حالا میگی چی کار کنم ننه؟ کاریه که کردی مادر. اول از همه بیعقلی کردی، بدون ما سر سفره عقد نشستی. مگه حول شوهر بودی؟ دوم این که اشتباه کردی بین آقات که این همه سال حمایتت کرده و همه جور برات زحمت کشیده، با جوونی که 1 سال کمتر بود میشناختیش اونو انتخاب کردی و دل آقاتو شکستی. اونم وقتی که میدونستی پشت تو و این مرد کلی حرفه. حالا هم حرف ننه با صدای بسته شدن در و بعد صدای فریاد آقا جون قطع شد. اینجا چی کار میکنی مردک؟ ننه سیلی محکمی به صورتش زد. خدا مرگم بده. آقات اومد. اینو گفت و سراسیمه به سمت حیاط دوید. منم دنبالش دویدم. آقا جون یقه حمیدرضا رو گرفته بود و چسبونده بودش به دیوار. اما حمیدرضا هیچ دفاعی از خودش نمیکرد و سرشو انداخته بود زیر. سراسیمه جلو رفتم. ننه با کمک محمد به سختی آقا جون عقب کشیدن. آقا جون وقتی چشمش به من افتاد صداش بالاتر رفت. اومدی اینجا چیکار؟ هان، مگه نگفتم فکر کن خانوادت مردن؟ اومدی حرف منو بیارزش کنی؟ اومدی منو تو در و همسایه بی آبروتر کنی؟ ننه هراسون گفت تو رو خدا جعفر آقا، تو رو به ارواح آقا داد نزن، آبرومون رفت. با گریه نگاهی به حمیدرضا انداختم. کنار لبش خونی بود و سرشو پایین انداخته بود. از صدای بحث و دعوا بیبی جونم وارد حیاط شد و با دیدن من پا تند کرد و جلو اومد و بی توجه به سر و صدای آقا جون بغلم کرد. بیبی جون وسواسی که تا 10 بار جلوش دستمون رو نمی‌شستیم، از دستمون چیزی نمی‌گرفت، منو محکم بغل کرده بود و همونطور که میبوسید گریه میکرد. آقا جون به تندی گفت یالا بیرون. بیبی جون ماتو مبهوت نگاش کرد و گفت آقا جعفر، فریما رو بیرون میکنی؟ دختر تو؟ این رسم مهمون نوازید. آقا جون با صدایی که سعی میکرد بالا نره گفت بیبی زینب، قبلا بهتون گفتم فریما واسه من مرده، میفهمید؟ حالا هم اومده منو بی‌آبرو کنه و اسمشو بندازه سر زبون مردم ده. بس هرچی خفت کشیدم به خاطر خطاهای این دختر، بس هرچی گناه کردم به خاطرش و عذاب جهنمو خریدم برا خودم، به آب و آتیش زدم به خاطرش. گفتم دخترم از برگ گل پاکتره. اما ببین بیبی، با مردی که عالم و آدم میگفتم باهاش سر و سر داره و من میگفتم نه اومده اینجا، پس حرفای مائده زیادم دروغ نبود. حتما یه چیزی دیده بود که اینقدر رو حرفش پافشاری میکرد. تو چی جوون؟ روز اول بهت نگفتم فریما امانت دست توئه؟ این بود رسم امانت داری؟ ناموس منو با دوز و کلک نشوندی سر سفره عقد. هدفت چی بود؟ هان، نگو که عاشق این دختر شدی که باورم نمیشه. حمیدرضا که تا اون لحظه سکوت کرده بود با صدای گرفته‌ای گفت جعفر آقا، چرا باورتون نشه؟ چرا عاشقش نشم؟ آقا جون پوزخندی زد و رو گرفت از ما و بعد از سکوتی کوتاه به آرومی گفت از خونه من برید بیرون. با تو هم دختر، برو و حتی وقتی مردمم نیا.
حتی سر قبرم هم نگو. دلم شکست. تمام وجودم شکست. این مردی که روبروم ایستاده بود و با نفرت نگام میکرد قطعاً آقا جون با محبت من نبود. چطور میتونست منو، دخترشو، به قول خودش نور چشمشو از خونش اینطوری بیرون کنه؟ با باز قدمی به جلو برداشتم و با التماس گفتم نکنید آقا جون. فریما بمیره این کارو با من نکنید. آقا جون مگه شما خوشبختی منو نمیخواستید؟ من خوشبختم به خدا. بذارید کنار شما خوشبختیم کامل بشه. اما حرفم تموم نشده بود که برای اولین بار سیلی محکمی از آقا جون خوردم. صدای جیغ خفه ننه و یا علی بیبی جون پیچی توی صدای بم و مردونه حمیدرضا که خودشو سپر من کرده بود تا سیلی دوم به جای صورت من بشینه رو صورت خودش. جعفر آقا احترامتون واجبه، اما حق ندارید رو زن من دست بلند کنید. این حرفش آقا جون جری تر کرد. از حرصش یقه حمیدرضا رو گرفت و محکم هلش داد عقب که باعث شد من بخوره. و منم که هنوز تو شوک سیلی که برق از سرم پرونده بودم ناخودآگاه چند قدمی عقب رفتم و محکم روی زمین خاکی خوردم و آخی از درد گفتم. دستی رو که حفاظ خودم کرده بودم درد میکرد. جای سیلی آقا جون درد میکرد. اما هیچ دردی به اندازه درد قلبم نبود. قلبم داشت آتیش میگرفت. حمیدرضا سراسیمه به سمتم اومد. زیر باسومو گرفت و کمکم کرد بلند شم. ننه همونقدر گریه کرده بود که نایی واسه حرف زدن نداشت. اما توی همون شرایط خواست به سمتم بیاد که آقا جون با خشم گفت جلو نمیری عفت. بهت گفته بودم خیال کن دخترت مرده. الانم یالا زودتر از اینجا برید. نمیخوام در و همسایه این رسوایی رو ببینن. میخواستم دوباره التماسش کنم. میخواستم به پاش بیفتم و ازش طلب بخشش کنم. اما با اشاره حمیدرضا حرفمو خوردم و با سری پایین بدون اینکه اجازه داشته باشم از ننه و بیبی جون خداحافظی کنم از خونه پدری که انگار دیگه خونه پدری نبود بیرون رفتم. حتی نتونستم 2 برادر دیگه‌مو ببینم. محمدم که دیدم اونقدر بد برخورد کرده بود که واقعا ازش رنجیده بودم. از زور گریه نفسم بالا نمی اومد. حمیدرضا دست انداخت دورشونم و کمک کرد سوار ماشین بشم. خودشم نشست کنارم و آروم لب زد گریه نکن قربونت برم. همش تقصیر منه. اشتباه کردم آوردمت. نمیدونم. میگفتم حتما آرومتر شده میشه یه کاریش کرد. حالا هم نگران نباش. میریم پیش مهدی. میریم پیش باقی خواهرات. حتما یکیشون یه راهی جلوی پامون قرار میدن. مثل همیشه با حرفاش نور امیدی تو دلم روشن شد. باشه ای گفتم و صورتمو پاک کردم و به سمت خونه رعنا رفتیم. در خونه رو که زدم طولی نکشید که مهدی در رو باز کرد. با دیدن ما اخ میکرد و با صدای آروم میگفت شماها اینجا چی کار میکنید؟ حمیدرضا به سختی لبخندی زد و گفت اومدیم بهتون سر بزنیم آقا مهدی. مهدی اومد جلوی در رو روی هم گذاشت. آقا حمیدرضا از اینجا برید. والا زندگی ما رو شما جهنم کردید. از روزی که جعفر آقا فهمیده اومدیم بهتون سر زدیم نذاشته رنا ننش رو ببینه. رنا هم شب و روز کارش شده گریه. ذله شدم از دستش. به خدا امروز و فردا دستش رو میگیرم میبرم طلاقش میدم. خودم رو راحت میکنم. کمی جلو رفتم. مهدی میخوام رنا رو ببینم. مهدی سری بالا انداخت. نمیشه فریما. از اینجا برید. من دنبال دردسر بیشتر نیستم. بعدم زیر لب گفت ای بابا داشتیم زندگیمونو میکردیم و اینو گفت و جلوی چشمای متعجب ما وارد خونه شد و در رو محکم بست. بابا رو به حمیدرضا گفتم رامون نداد. حمیدرضا کلاف چنگی به موهاش زد. میریم خونه اون یکی خواهرت، همونی که زن پسر داییته. با غصه گفتم تورنج اون شوهرش خیلی اذیتش میکنه. میترسم بریم واسه اونم دردسر درست کنیم. مخصوصا که خونه داییم زندگی میکنه و زن داییم به شدت زن فضولیه. از قدیمم با ننم اصلا رابطه خوبی نداشته. الان منو با این حال و روز ببینه فردا خبر اومدنمونو یک کلاق شل کلاق میکنه و توی ده میچرخونه و بدتر آقا جون جوشی میکنه. اون یکی خواهرت چی؟ ماهبانو. برای فرار از نگاه خیره همسایه های خونه رعنا اینا که دم در نشسته بودن و حمیدرضا اشاره کردم بریم سوار ماشین بشیم و بعد از سوار شدن گفتم ماهبانو 1000 جور درد و قصه داره خودش. من برم پیشش بار میشم رو دوشش. تازه شوهرشم درست حسابی خونه نیست. میدونی که زن دوم داره. از اونورم همه میگن شوهر ماهبانو خبرچینه. میگن هر کسی توی ده کوچکترین کار خلافی بکنه اونه که میره به ژاندارمری خبر میده. اصلا ازش خوشم نمیاد. حمیدرضا کلافه گفت پس چی کار کنیم فریما؟ برگردیم شهر؟ شونه‌ای بالا انداختم.
نمیدونم. امیدم به کمک مهدی بود. اون از همه منطقی تره. آقا جونم جور دیگه ای روش حساب میکرد همیشه. درسته خیلی رنا رو اذیت میکرد، اما خب از بقیه دامادامون بهتر بود. حمیدرضا دستمو گرفت و گفت غصه نخور قربونت برم. اصلا برمیگردیم شهر. میبرمت سفر. بعد سر فرصت خودم تنهایی میام با مهدی حرف میزنم. اونقدر میرم و میام تا آقا جون دلش به رحم بیاد و بفهمه من اسیر 2 چشم سیاه دخترش شدم. واسه همینم نتونستم ازش دل بکنم. با شنیدن حرفاش لبخندی به لبم اومد. گوشه لبش کبود بود و لباش به هم ریخته بود. دستی به لباسش کشیدم و زمزمه کردم پس تا تاریک نشده بریم. حمیدرضا که ماشین رو روشن کرد سرمو به شیشه تکیه دادم و خیره شدم به کوچه پس کوچه هایی که توشون بزرگ شده بودم. به زادگاهی که هیچ وقت فکر نمی کردم ترکش کنم. تازه از ده بیرون رفته بودیم که فکری به ذهنم رسید و رو به حمیدرضا گفتم میشه بریم یه جایی؟ سوالی نگام کرد. نمیدونم رفتنمون درست بود یا نه. بعد از مکسی گفتم بریم خونه سعیده دوستم، همونی که با همکارت ازدواج کرد، با علی آقا. حمیدرضا لبخندی زد. اتفاقا تو فکر خودمم بود، اما گفتم شاید حال و حوصله نداشته باشی. با ذوق گفتم سعیده این خواهرمه. حمیدرضا چشمی گفت و دور زد و به سمت مسیری که به ده بالا ختم میشد رفت. نفس عمیقی کشیدم و خیره شدم به جاده. داشتم به اتفاقاتی که از سر گذرونده بودیم فکر میکردم. به خشم آقا جون، به گریه های ننه و بیبی جون و رفتار محمد و مهدی که به خاطر یه خطا جوری تردم کرده بودن که انگار گناه کبیر مرتکب شده بودم. از هر کسی انتظار داشتم الا آقا جونم. اون که درد و قصه منو دیده بود، گریه ها و درد کشیدنامو دیده بود. خودش بهم قول داده بود هر کاری برای خوشبخت شدنم انجام بده. پس چطور میتونست اینقدر بیرحمانه منو از خونش بیرون کنه؟ اما در کنار تمام دردایی که تو دلم بود بابت حمایت سفت و سخت حمیدرضا خیلی خوشحال بودم. ابدا دلم نمیخواست خانواده‌مو از دست بدم. اما مردی که الان کنارم نشسته بود و هر از گاهی دستمو میگرفت و بوسه‌ای به پشت دستم میزد، ارزش فداکاری زیادی رو داشت. به ده که رسیدیم پرسون خونه آقا معلمو پیدا کردیم و راهی خونه‌شون شدیم. قصد موندن نداشتیم. فقط میخواستم سری به دوست قدیمیم بزنم و حالش رو بپرسم. از تو ساک یه روسری و یه پارچه پیراهن مردونه که برای خواهر و داماد آورده بودیم برداشتم و به همراه چند تا بسته نقد توی پاکت گذاشتم و در خونه سعیده رو زدیم. طولی نکشید که مرد جوونی در رو باز کرد و با دیدن حمیدرضا لبخندی زد و به گرمی با هم احوالپرسی کردن. کمی عقب‌تر ایستادم تا احوالپرسیشون تموم بشه. حمیدرضا اشاره‌ای بهم کرد. علی آقا، همسرم، فریما خانم، و البته رفیق صمیمی خانم شما. اگه مزاحم نیستیم اومدیم یه سر بهتون بزنیم و بریم. شوهر سعیده با محبت دعوتمون کرد داخل. خونه‌شون یه خونه نقلی و جمع و جور بود، با یه حیاط کوچیک و یه ساختمون تقریبا 90 متری که 2 تا اتاق داشت و یه نشیمن جمع و جور. علی آقا از جلوی در سعیده رو صدا زد و طولی نکشید که چشمم به سعیده افتاد. ماکسی بلند و گشادی بود و داشت رو سرش مینداخت. با دیدن من جیغی از شادی کشید. با 2 تا قدم بلند خودم رو بهش رسوندم و محکم بغلش کردم. نفس عمیقی کشیدم و از بغلش بیرون اومدم و با چشمای خیس از اشک به شکم بالا اومدش نگاه کردم و با ذوق گفتم مبارکت باشه، به سلامتی به دنیا بیاد. سعیده با حمیدرضا احوالپرسی کرد و تعارفمون کردن تا بریم تو. از دیدنش بی نهایت خوشحال شده بودم. مردا که مشغول حرف زدن شدن، سعیده دستمو گرفت و به بهونه چای ریختن منو کشون تو مطبخ. به محض اینکه تنها شدیم با ذوق گفت وای فریما، باورم نمیشه دوباره دیدمت. خدا رو شکر که زندگی روی خوششو بهت نشون داد. با آقا معلم خوشبختی، مگه نه؟ دیدم چطور با ذوق نگاش میکنی. ای شیطون، من که میدونستم دوستش داری، ولی به روی خودت نمی آوردی. یالا تعریف کن ببینم چطور شد که زنش شدی. رنا میگفت خانواده‌ات بی خبر بودن و آقات حسابی از دستت کفریه. تون ماجرا رو برای سعیده تعریف کردم. سعیده سینی چای حاضر کرد و گفت فریما، از من میشنوی کار خوبی کردی زنش شدی. کار خوبی هم کردی که با آقات برنگشتیده. درسته پدر و مادر به گردن آدم حق دارن، ولی برمیگشتی به ده که چی؟ که یا از ترس حرف مردم تا آخر عمرت بشینی کنج خونه یا به زور شوهرت بدم به یکی که 100 درجه بدتر از زماده و دیگه رنگ خوشبختی رو نبینی. با غصه گفتم نمیدونم سعیده، عذاب وجدان دارم. همش حس میکنم در حق آقا جونم ناحقی کردم. سعیده چشخوره‌ای رفت. از بس که خری آخه. عذاب وجدان چیه؟ بابا شوهر کردی، خلاف شرع که نکردی.
حالا آقات کینه به دل کرده، به تو چه؟ مشکل خودشه. حرفای سعیده عین حرفای رعنا بود. آهی کشیدم و گفتم اما اگه هیچ وقت منو نبخشه چی؟ اگه حاضر نشه دیگه منو ببینه چی؟ سعید سینی چای رو زمین گذاشت. فریما جان، عقل تو به کار بنداز دختر. تو بهترین کار ممکنو کردی. با مردی ازدواج کردی که هر دختری آرزوشو داره. خودت داری از عشق و علاقش میگی. کجا میتونستی شوهر به این خوبی توی این ده پیدا کنی؟ پدر و مادر هر چقدرم خوب باشن جای شریک زندگی آدمو که نمیگیرن. تا آخر عمرم که نمیتونن حمایتت کنن. بالاخره بعد از 100 سال سرشونو میذارن زمین و میرن. برمیگشتی ده که چی؟ که خودتو حبس کنی تو اتاق تو قصه بخوری؟ والا اگه آقا جون تو رو دوست داشته باشه باید راضی باشه به خوشبختی تو. کجا میتونست همچین داماد خوبی پیدا کنه؟ والا به خدا. یه چیزی میگم، ناراحت نشی از حرفما، ولی خب از حقیقت که نمیشه فرار کرد فریما. تو با این وضعیتی که اون خیر ندیده واسه درست کرده بود، به نظر خودت میتونستی یه شوهر درست سرمون پیدا کنی؟ به خدا که نمیتونستی. بخت بهت رو کرده دیوونه. سختیات تموم شده. بشین زندگی تو بکن. آقا جونت هم یه مدت بگذره دلش تنگ میشه، پشیمون میشه از کارش. تو هم به جای رفتن خونه خواهرات میرفتی خونه پیش نماز ده یا خونه 2 تا ریش سفید. حالا هم بذار یه مدت بگذره بعد دوباره برید ده. این بار ولی با 2 تا بزرگتر برید خونشون. هرچی نباشه حرف 2 تا آدم مسن بیشتر از حرف شما تأثیر داره. سری تکون دادم. راست میگی سعیده. چرا به فکر خودمون نرسید؟ سعیده ریز ریز خندید. آخه تو اون یه ذره عقلی هم که داشتی با عاشق شدنت از دست دادی. اون آقا معلم بیچاره هم همینطور. خندیدم و اشاره به سینی چای کردم. سعید خانم عاقل، چاییت یخ کرد. بده ببرم بریزم دور. تو نمیخواد با این شکمت هی خم و راست چی. وارد نشیمن که شدیم علی آقا رو به سعید گفت مهمونامون نهار نخوردن ها. سعید با تعجب نگام کرد. واقعا فریما؟ پس چرا هیچی نمیگی؟ و خواست بلند بشه که دستشو گرفتم و گفتم نه تو رو خدا، ما تو مسیر کلی خوراکی خوردیم. مزاحم شما نمیشیم. اومدیم یه سر بزنیم و بریم. سعید اخ میکرد. بی خود سر بزنیم و بریم یعنی چی؟ شما تحویل سال همینجا میمونید. حرف اضافه هم نشنوم فریما خانم. علی آقا با صدا خندید. دوست خودتونه دیگه فریما خانم. حرف خودشه. گردن منم از مو نازک‌تر. عمیقاً دلم می‌خواسته مونم و با سعید کمی درد و دل کنم. برای همینم وقتی کمی اصرار کردن و حمیدرضا هم با اشاره سر ازم خواست قبول کنم و بمونم، دیگه مخالفتی نکردم. 2-3 روز خونه سعیده بودیم. صبح که میشد حمیدرضا و علی آقا میرفتن واسه سر زدن به ساخت مدرسه‌ای که تو ده ما شروع شده بود. حمیدرضا میگفت از این فرصت استفاده میکنم و سعی میکنم یکم به مهدی نزدیک بشم. اما انگار مهدی بد جور شمشیر رو از رو بسته بود و حتی با وساطت پیش نماز ده هم حاضر نشد با حمیدرضا حرف بزنه. من و سعیدم بعد از رفتن مردا پای درد و دل هم میشستیم. سعید زندگی خوبی داشت. شوهر مهربون و آرومی داشت و خانواده شوهرش هم زیاد کاری به زندگیش نداشتن. و سعید رو هم خیلی دوست داشتن. سعید میگفت باورم نمیشد بعد از اون نامزدی ناموفق همچین مردی نصیبم بشه. از ته دل براش خوشحال بودم بابت زندگی خوب و آرومی که داشت. منم براش از حمیدرضا گفتم. از دروغی که گفته بود و پنهون کاریاش. از مخالفتش واسه بچه دار شدن و رفت آمد زیادش به شهری که خانواده‌اش اونجا بودن. سعید بعد از شنیدن حرفام گفت فریما درست امسال تموم میشه؟ سری تکون دادم. آره، میخوام تابستون جهشی سال آخر رو بخونم و شهریور امتحانا رو بدم و دیپلممو بگیرم. البته یکم سخت میگیرم بهم، ولی مدیر مدرسه قول داده که کمکم کنه. گفت خودم شخصا به اداره نامه میفرستم که دانش آموز زرنگی هستی تا با جهشی خوندنت موافقت کنن. بهم قول داده بعد از گرفتن دیپلم تو همون مدرسه بهم کار بده. میگه تو آموزش و پرورش آشنا داره، میتونه کاری کنه استخدام بشم. سعید بعد از شنیدن حرفام گفت با این حساب تا 6 ماه آینده درس تموم میشه. درسته؟ سری به نشونه مثبت تکون دادم. پس منتظر چی هستی فریما؟ از من میشنوی زودتر اقدام کن و یه بچه بیار. اینجوری حمیدرضا مجبور میشه زودتر معرفیت کنه به خانواده‌اش. از اون برم تا بچه به دنیا بیاد تو دیگه درس تموم شده. تازه آقا هم ممکنه چشمش به نوش بیفته، دلش به رحم بیاد و تو رو ببخشه. نفس عمیقی کشیدم و با غصه گفتم با مخالفت حمیدرضا چی کار کنم؟ سعید چشمک شیطنت آمیزی زد و گفت فریما خانم، شاگرد اول کلاس، تو بعد این همه وقت رگ خواب شوهر دستت نیست؟ نگو نه که باورم نمیشه. با خجالت گفتم رگ خواب کجا بود؟
باور کن من یه ذره سیاست ندارم تو زندگی. اگه زندگیم خوبه به خاطر خوبی و محبت زیاد حمیدرضاست. همین. سعید در حالی که برنج و دم میذاشت گفت حالا هرچی، یه بهونه جور کن. چه میدونم، خودت بهتر میدونی دیگه. لازم نیست من بهت بگم. یه بهونه ای بیار که شوهرت دست برداره از این مراقبتاش. بگو تو این بازی زمانی حامله نمیشم. چطور بگم؟ ای بابا، آخه این چیزی نیست که من بتونم بهت بگم. خودت باید بدونی دیگه. ابروی بالا انداختم. یعنی بهش دروغ بگم؟ سعید ریز ریز خندید. دروغ مصلحتی خنگه. واسه حفظ زندگی خودته. خلاصه که ببینم چی کار میکنی. تابستون با شکم بالا اومده میای اینجا یا نه؟ حرفای سعید منو به فکر فرو برد. حمیدرضا حین نزدیکی خیلی مراقبت میکرد که یه وقت من باردار نشم. اما خب به قول سعید میشد یه کاری کرد تا دست از این مراقبت‌های شدیدش برداره. 3 روز بودن کنار سعید و شوهرش، حال جفتمون رو خوب کرده بود. سال تحویل رو هم تو جمع شلوغ خانواده علی آقا بودیم. و بعد از مدت‌ها تنهایی کلی دلمون باز شد. مادر شوهر سعید زن آروم و مهربونی بود. مدام با زبون محلی قربون صدقه سعید و بچه‌ای توی شکمش میرفت و میگفت آرامش زندگی پسرم و مدیون این زنم. میگفت پسرم تا قبل از دیدن سعید قصد ازدواج نداشته، اما خدا خواست و این دختر رو دید و مهرش به دلش افتاد. از سر و سامون گرفت و خیال ما رو هم راحت کرد. از دیدن مهربونی مادر علی آقا دلم غنج میرفت و با خودم میگفتم یعنی میشه مادر حمیدرضا هم همینقدر منو دوست داشته باشه؟ یعنی میشه پدرشم با محبت منو عروسش صدا بزنه؟ بالاخره روز رفتن رسید. از سعید و شوهرش قول گرفتیم بعد از تولد بچه‌شون حتما بهمون سر بزنن و خودمونم راهی شهر شدیم و برگشتیم سر زندگیمون. دلم میخواست بحث بچه رو پیش بکشم و زودتر حمیدرضا رو وادار کنم تا اجازه بده بچه دار بشیم. و هر بار به داشتن بچه‌ای از حمیدرضا فکر میکردم قند تو دلم آب میشد. اما حرف زدن با حمیدرضا فایده‌ای نداشت. اونقدر مخالف بچه دار شدن بود که بدتر منو وسوسه کرده بود که به هر طریقی شده بچه دار بشیم. چند باری هم تلاش کردم، اما متاسفانه حمیدرضا خیلی حواسش جمع بود و چاره‌ای جز صبر کردن نداشتم. روز 6 عید بود. به بهونه سر زدن به خانواده‌اش و پس دادن ماشین برادرش راهی شهرشون شد و تا 15 برنگشت. تو اون مدت ستاره خانم پیشم میموند. گاهی میرفتم خونه قدسی خانم و گاهی سرمو گرم درسام میکردم. زندگی ما به همین روال میگذشت. حمیدرضا چند باری دیگه پیگیر ارتباط گرفتم با مهدی شده بود، اما انگار من باید راستی قید خانواده‌مو میزدم، چون آقا جون هیچ جور قصد نداشت کوتاه بیاد. حتی حمیدرضا دست به دامن آقا تقیم شده بود و باهاش صحبت کرده بود و اونو جلو فرستاده بود. اما آقا جون به دوست و رفیق چند سالشم گفته بود اگه میخواد رابطه دوستیشون به هم نخوره بهتره تو این ماجرا دخالتی نکنه. با خودم میگفتم شاید با گذر زمان دلخوری آقا جونم کم رنگ بشه. از حال عمم بیخبر نبودم. حمیدرضا که یه بار رفته بوده سراغشو از اهالی ده گرفته بود. میگفت با کمک در همسایه‌ها به سختی کارای خونش رو انجام میده. حمیدرضا میگفت گویا با کمک عصا راه میره و تو تکلمم مشکل داره. البته اینا رو رنا هم به من گفته بود. میگفت دختراشم به اجبار به کارای عماد رسیدگی میکنن و یکی از اهالی ده هم با گرفتن مقداری پول به کارای شخصی عماد رسیدگی میکنه و خلاصه یه جورایی از پس زندگیشون برمیان. عمیقاً براشون ناراحت بودم. هیچ وقت دلم نمیخواست همچین بلایی سر عمه و عماد بیاد. عمه در حق من خیلی بدی کرده بود، اما گاهی با خودم میگفتم اگه عمه و عماد اون بلا رو سر من نمی آوردن من هنوزم زن عماد بودم و حتما قید درس خوندن رو زده بودم و خونه نشین شده بودم و مجبور بودم که اون با حسرت زندگی کنم. اگه اون اتفاقا نمی افتاد من هیچ وقت با معنی واقعی عشق و دوست داشتن آشنا نمی شدم. هیچ وقت مردی به مردونگی حمیدرضا رو نمی شناختم. از اینا گذشته من دلم راضی به زجر کشیدن کسی نمی شد. من حتی دلم نمی اومد مورچه‌ای رو زیر پام له کنم. چطور میتونستم از بدبختی یکی دیگه خوشحال باشم؟ اونم وقتی که خودم غرق در خوشبختی بودم که حتی به خوابم نمیدیدم. بهار تموم شد و تابستون فرا رسید. تلاش من برای درس خوندن بیشتر شد. سال آخر بودم و درسام سنگین بود. حمیدرضا هم مراعاتمو میکرد و کمتر میرفت پیش خانواده‌اش و تو درس‌ها حسابی کمکم میکرد تا خودمو برسونم. دلم میخواست با بهترین معدل دیپلممو بگیرم. واسه همینم شبانه روز تلاش میکردم و درس میخوندم. این وسط تشویقای حمیدرضا هم تو تلاش بی‌وقفه من بی تأثیر نبود. بهم قول داده بود اگه با معدل بالا دیپلم بگیرم واسه خونمون یه تلویزیون بخره. اونقدر ذوق داشتن اون جعبه جادویی رو داشتم که گاهی شب خوابش رو میدیدم. یادم اون موقع‌ها تازه تلویزیون به بازار اومده بود
و واسه همه جالب بود که از توی جعبه کوچیک همچین تصاویری پخش میشه و همه دلشون میخواست یکی از اون جعبه ها داشته باشن. اما خب قیمتش یکم بالا بود و هر کسی توان خریدشو نداشت. شهریور ماه که شد امتحانات منم شروع شد. استرس و اضطرابم بیشتر از قبل شد. شبا تا دیر وقت بیدار میموندم و با حمیدرضا درس و دوره میکردم و در نهایت تموم امتحاناتم رو به خوبی دادم. شک نداشتم از همشون نمره کامل میگیرم و فقط لحظه شماری میکردم تا زودتر مدرک دیپلممو بهم بدن تا از سال تحصیلی جدید به عنوان معلم مشغول به کار شم. یادم آخرای شهریور ماه بود و بیشتر از 1 سال از زندگی من توی اون شهر میگذشت. شهری که انگار گلشگیرا بود و دل کندن ازش سخت. حوصله‌ام حسابی سر رفته بود و توی حیاط نشسته بودم و پامو گذاشته بودم تو حوض کوچیک خونه و منتظر برگشت حمیدرضا بودم که در خونه باز شد و حمیدرضا با یه کارتون بزرگ وارد خونه شد. با دیدنش از جا بلند شدم و به استقبالش رفتم و با تعجب گفتم این چیه؟ حمیدرضا کارتون رو زمین گذاشت و نفسی تازه کرد. جایزه خانوماست. دستمو جلوی دهنم گذاشتم تا جیغ نکشم و با هیجان گفتم تلویزیونه؟ اما هنوز که نمره های منو ندادن. حمیدرضا لبخندی زد. نمرت هرچی که بشه مهم نیست. مهم اینه تو تلاشتو کردی تا به هدفی که دوست داشتی برسی خانومم. دست انداختم دور گردنشو، تون تون گونه‌شو بوسیدم. وای حمیدرضا، دست درد نکنه. وای تلویزیون، اصلا باورم نمیشه. از ذوق روی پابند نبودم. حمیدرضا با خنده منو عقب کشید. دختر، صدا تا سر کوچه رفت. بیا کمک کنی و ببریم داخل ببینم میتونم وصلش کنم یا نه. حمیدرضا تلویزیون رو انداخت و اونو روشن کرد. اما چیزی نمی اومد. هرچی هم دستکاریش کرد هیچ فایده‌ای نداشت. شونه بالا انداختم و گفتم شاید خرابه، شایدم تعطیله. یعنی چی تعطیله؟ مگه مدرسه است فریمو؟ با سادگی گفتم خب نمیتونن که همیشه بشینن توش. لابد اونا هم خونه زندگی دارن. خسته میشن تعطیل میکنن. مخصوصا که فردا جمعه است. حمیدرضا با صدای بلند خندید و گفت چی میگی فریما؟ اینجوری نیست که تعطیل کنم برن. وایسا من برم از این همسایه سوال کنم و بیام. باشه گفتم و تا محمدرضا رفت سرمو گرم ور رفتم با دکمه‌ای تلویزیون کردم. خیلی برام جالب بود. دلم میخواست بدونم چجوری از توش تصویر پخش میشه. یکی از بچه‌های مدرسه میگفت ما خیلی وقت تلویزیون داریم و کلی در موردش حرف میزد. میگفت فیلمای خارجی پخش میکنه. فیلم از شاه و فرح پخش میکنه و من حتی نمیدونستم فیلم چیه. رفت و برگشت کمی طول کشید. وقتی برگشت یه وسیله عجیب غریب دستش بود و یکی دو باری روی پشت بوم خونه ها دیده بودم. اما نمیدونستم چیه. میگفت اسمش آنتنه و واسه اینکه برفک تلویزیون بره باید از این استفاده کنی. اما هر کاری کرد نتونست وصلش کنه و قرار شد فردای اون روز یکی رو بیاره تا اونو راه بندازه. عصر اون روز تو خونه تنها بودم و داشتم کتابامو جمع و جور میکردم که در خونه زده شد. با خیال اینکه قدسی خانم یا ستاره بعد از تموم شدن امتحانا اومدن به هم سر بزنن به سمت در رفتم. اما در رو که باز کردم چشمم به مرد جوانی افتاد. با تعجب جواب سلامشو دادم. مرد برای لحظه خیره شد به هم و بعد گفت اینجا خونه حمیدرضاست. سری تکون دادم. بله شما؟ بدون اینکه جوابمو بده گفت حمیدرضا خودش خونه است. سرمو به طرف این تکون دادم. نه نیست. تا اینو گفتم مرد یه دفعه ضربه‌ای به در زد و من هول شدم و در رو رها کردم و قدمی به عقب برداشتم. مرد در رو بست. با ترس گفتم چی کار میکنی آقا؟ شما کی هستی؟ برو بیرون تا جیغ نزدم همه رو خبر کنم. پوزخندی زد. زنشی؟ برو بیرون آقا، الان شوهرم میاد، زود باش. به هم نزدیک شد و با صدای آروم و ترسناکی گفت از اومدن من به شوهرت هیچ حرفی نمیزنی، فهمیدی؟ وگرنه سری بعد صورتت رو هم عین بقیه بدنت به آتیش میکشم. قلبم داشت از حرکت میستاد. تا حرفشو تایید نکردم دست از سرم بر نداشت. با ترس گفتم باشه نمیگم، فقط برو از اینجا، برو تا جیغ نزدم و مردمو خبر نکردم. مرد نگاه بدی به سر تا پام انداخت و با خنده بدی عقب رفت و از در خونه بیرون زد. اونقدر ترسیده بودم که نتونسته بودم عکس العمل درستی نشون بدم. با رفتنش زانوم سوس شد و روی زمین نشستم. وسطم زیر گریه. تمام بدنم میلرزید و نمیفهمیدم اون مرد کی بود و قصدش از این حرفا و این رفتارا چی بود. اما هرچی که بود به خودم قول دادم به محض برگشتن حمیدرضا حقیقتو بهش بگم. اصلا دلم نمیخواست با پنهونکاری رابطمو باهاش خراب کنم. 1 ساعتی از رفتن اون مرد گذشته بود که بالاخره حمیدرضا برگشت و سراسیمه وارد خونه شد.
با دیدنش سریع از جا بلند شدم و خواستم همون لحظه همه چیزو بهش بگم. اما با دیدن رنگ و روی پریدش مکسی کردم. چی شده حمیدرضا؟ کلافه چنگی به موهاش زد و سمسمه کرد. باید برم فریما. یه ساک جمع و جور واسم میبندی؟ کجا بری عزیزم؟ چی شده؟ نفس عمیقی کشید. باید برم. پدرم مریض احواله. خبر فرستادن که حتما برم ببینمش. انگار حالش خیلی بده. چند بار اومدم قصدی اومدن اون مردو بهش بگم. اما حمیدرضا اونقدر دست بچه بود که نشد بگم. براش ساک کوچیکی بستم و با غصه گذاشتم جلوی در. میدونستم امروز فرداست که بره. اما بعد از اومدن اون مرد به خونمون دیگه احساس امنیت نمی‌کردم. حمیدرضا بوسه‌ای به پیشونیم زد و خواست ساکشو برداره. که ناخودآگاه دستمو دور گردنش حلقه کردم و با بغض گفتم کی میای؟ دستشو دور کمرم حلقه کرد. منو محکم به خودش چسبوند و همینجور که موهامو میبوسید گفت زود میام قربونت برم. قصه نخوری یا حالا که درس نداری برو خونه ننه قدسی. اینجوری خیال منم راحت تره. تنها نمون تو خونه. اونجا دور و برت شلوغه. بهتر از اینه که ستاره بیاد و اینجا دوتایی تنها بشینید. سری تکون دادم. نمیرم. اینجا بوی تو رو میده. حمیدرضا منو از بغلش بیرون کشید و بوسه‌ای به چشمام زد. مراقب خودت هستی مگه نه؟ دلم آشوب بود. حس بدی داشتم. انگار قرار بود اتفاق بدی بیفته. بی اختیار بهش چسبیدم و واسه اولین بار تو زندگی مشترکمون من پیش قدم برای رابطه شدم. حمیدرضا تعجب کرده بود. اما حال من دست خودم نبود. ترس عجیبی کل وجودمو گرفته بود. انگار حسی بهم میگفت این رفتن برگشتی نداره. این حسو همیشه داشتم. اما اون لحظه این حس اونقدر قوی بود که باعث شد شرم و حیا کنار بذارم و واسه اولین بار تو روشنایی روز و وسط اتاق بهش نزدیک بشم. در نهایت هم موفق شدم کاری کنم که حمیدرضا این همیشه مراقب نباشه. هرچند بعد از اون رابطه مدام خودش رو سرزنش میکرد. اما من خوشحال بودم. از اینکه تونسته بودم به هدفم برسم خیلی خوشحال بودم. و دعا میکردم که با همون یه بار حامله بشم. هرچند که احتمالش خیلی ضعیف بود. از پشت بغلش کردم و بوسه‌ای به کتفش زدم و زمزمه کردم ببخشید. به سمتم برگشت و همونطور که با مهربونی به چشمام نگاه میکرد گفت چیو ببخشم عزیزم؟ نگاهمو ازش گرفتم. تازه داشتم بابت کاری که کرده بودم خجالت میکشیدم. حمیدرضا سرمو بالا گرفت. بهترین کارو کردی عزیزم. آرامشی که الان دارم و مدیون تو هستم. ما زن و شوهریم. این حرفا رو که با هم نداریم. بعدم مکسی کرد و ادامه داد فریما جانم من دوستت دارم. خیلی بیشتر از چیزی که تو فکرشو بکنی. محبت جوری ریشه دوونده تو وجودم که اصلا یادم نمیاد قبل از عاشق شدن چطور زندگی میکردم. این حرفمو هیچ وقت یادت نره. من شاید خطاهای زیادی کرده باشم. شاید خیلی جاها مسیر اشتباهی رو انتخاب کردم. اما در نهایت تو رو از دل و جونم دوست دارم و هیچ کسی نمیتونه منکر این علاقه من بشه. هیچ کسی هم نمیتونه ما رو از هم جدا کنه. میفهمی چی میگم فریما؟ حرفاش در عین قشنگی استرابمو بیشتر میکرد. سمسمه کردم مگه قراره کسی ما رو از هم جدا کنه؟ پیشونیمو بوسید و از جا بلند شد و بدون اینکه بهم جوابی بده مشغول پوشیدن لباسش شد. پاشو قربونت برم. پاشو ببرمت خونه قدسی خانم. با لجبازی سر تکون دادم. نمیرم. اینجا راحت ترم. تو که زود برمیگردی. مگه نه؟ دستمو گرفت و بلندم کرد. زود میام. خیلی زود. منتظرم باش. باشه؟ سری به نشونه تایید تکون دادم. حمیدرضا با محبت کلی سفارش بهم کرد و قول داد وقتی برگرده تلویزیون رو برام بس کنه. اما دیگه هیچ شوقی برای اون تلویزیونی که گوشه اتاق گذاشته بود و روشم پارچه انداخته بودم تا خاک نگیره نداشتم. فقط دلم میخواست حمیدرضا زود بره و برگرده. با خودم گفتم این بار که برگشت باهاش حرف میزنم و مجبورش میکنم هر طور شده منو با خانواده‌اش آشنا کنه. ازش قول گرفتم به هر قیمتی شده تا آخر هفته بیاد و اونم قول داد تحت هر شرایطی نهایت تا پنجشنبه آینده برگرده. و بعد از کلی بوسه و بغل بالاخره راضی شدم ازش جدا شم. صورتم خیس اشک بود و از زور گریه نفسم بالا نمی اومد. حمیدرضا رو با ناراحتی راهی کردم و بعد از رفتنش یک کاسه آب پشت سرش ریختم. طبق عادت همیشگی. اما به محض اینکه تنها شدم زدم زیر گریه. حسی بهم میگفت تموم شد. روزای خوشبختی تموم شد فریما. لیاقته در همین حد بود. از طرفی دلم آروم و قرار نداشت و یه حس بدی تو تموم وجودم رخنه کرده بود. حسی که نمیدونستم از چی نشأت میگیره. از ترس برگشتن اون مرد نیم ساعتی بعد از رفتن حمیدرضا چادرمو سرم کردم و رفتم خونه قدسی خانم تا با ستاره برگردم خونه. در خونه رو که باز کردم صدای گریه به گوشم رسید. هرزده وارد شدم.
ستاره با لباس سیاه وسط حیاط نشسته بود و زار زار گریه میکرد. باقی زنها هم دورش کرده بودن و دلداریش میدادن. با عجله جلو رفتم و گفتم سلام، چی شده؟ ستاره، چرا گریه میکنی؟ گریه ستاره شدت گرفت. نیر خانم با ناراحتی کمی به هم نزدیک شد و زمزمه کرد شوهرش به رحمت خدا رفته. با تعجب گفتم چی؟ چرا؟ چطوری؟ ستاره با گریه گفت بدبخت شدم، بیکس بودم، بیکستر شدم، سایه سرم رفت. ای خدا، من چی کار کنم؟ میبینی فریما؟ میبینی چطور خاک بر سر شدم؟ حالا هوای ستاره برام عجیب بود. چطور داشت برای مردی که بیشتر از 1 سال حتی بهش سر نزده بود عزاداری میکرد؟ همیشه با خودم فکر میکردم ستاره از شوهرش بیزاره. اما حال روزشو که دیدم فهمیدم گاهی عشق و نفرت فاصلش به اندازه 1 تار موه. با کمک قدسی خانم لیوان آبغنی به خوردش دادیم و بردیمش تو اتاق قدسی خانم. زیر چشماش گود افتاده بود و رنگ به صورت نداشت. دراز کشیده بود و با گریه داشت از خاطرات خوش روزای اول ازدواجشون میگفت و گریه میکرد و مرثیه میخوند برای شوهر جوان مرگ شدش. کمی عقب رفتم و کنار نیر خانم نشستم و آهسته پرسیدم شوهرش چطور فوت شده؟ نیر خانم با افسوس گفت 3-4 روز قبل شوهرش اومد اینجا، یه مقدار پول داد به ستاره و گفت این باشه مهریت، دارم میرم سفر. برگشتم میای تا خطبه طلاق بینمون خونده بشه. جوری دل این زنو شکوند که از حال رفت. وقتی به هوش اومد اونقدر گریه کرد که مجبور شدیم ببریمش مریض خونه. چی بگم والا؟ خلاصه که از طریق خواهر عبدالله با خبر شد که عبدالله با زن و بچه‌اش میخواد بره مشهد زیارت. آرزوی ستاره بود که یه بار بره مشهد پابوس امام رضا، بلکه امام رضا خودش شفاعتشو بکنه و خدا یه بچه بذاره تو دامنش. اما درست موقعی که تصمیم به رفتن گرفتن، مادر عبدالله پای این زنو به زندگی ستاره باز کرد. خدا از سر تقصیرات هممون بگذره. خدا خودش بهتر میدونه. اما من میگم تقاص اشک و گریه های این دختر رو دادن. من نمیگم عبدالله حق نداشت زن بگیره، اما لااقل باید یکم به این ستاره بدبختم توجه میکرد تا اینقدر این زن آه نکشه و این بلا سرشون نیاد. کلافه شدم از حرفای نیر خانم. همیشه وقتی ازش سوال میکردیم اونقدر سغرا کبرا میچید و حرف میزد که سوال اصلی رو یادمون میرفت. کلافه گفتم آخر نگفتید شوهرش چرا فوت شده؟ نیر خانم با بغض گفت با مینیبوس رفتن مشهد. تو راه رفتن مینیبوس تصادف کرده و شوهر ستاره خانم و هووش و 2 تا پسر بزرگاش همونجا فوت شدن. پسر سومی رو هم رسوندن مریض خونه، اما فوت شده. پسر 4می اما چون بچه بوده پیش مادر بزرگش بوده و باهاشون نرفته بوده. با وحشت گفتم همشون فوت شدن؟ وای خدایا، چقدر وحشتناک. نیر خانم آهی کشید. خدا به خانواده‌اش صبر بده. داغ جوون خیلی سخته. اونم اینجوری یه دفعه 4 نفر از یه خانواده. خدا به اون بچه آخری رحم کنه. بچه طفل معصوم هنوز هیچی نشده، باید آواره خونه این و اون بشه. ای دختر، خدا نکنه خدا آدمو با عزیز و جگرگوشش امتحان کنه. چی بگم والا؟ میگن خدا هر کسی رو بیشتر دوست داشته باشه سخت‌تر امتحانش میکنه. ولی گاهی با خودم میگم خب حکمت این امتحانا چیه؟ خدا بهشون صبر بده. اگه ستاره یه درد داشته باشه، خانواده شوهرش چند تا درد دارن. راستی فردا مراسم خاکسپاریه. تو هم میای؟ سری تکون دادم و سمسمه کردم. آره میام. امشبم اینجا میمونم کنار ستاره. کار خوبی میکنی. بمون یکم باهاش حرف بزن، دلداریش بده، اینقدر خودخوری نکنه. ستاره واقعا حالش بد بود. مدام گریه میکرد و لب به غذا نمیزد. به سختی بردمش توی اتاق خودش و قدسی خانمم کمی پیشش نشست. اما پیرزن بیچاره انگار از گریه‌های مداوم ستاره خسته شده بود که اونو سپرد به من و خودش رفت بیرون. با رفتنش سعی کردم ستاره رو آروم کنم، اما مدام گریه میکرد و میگفت سایه سرم رفت فریما، میگی گریه نکنم؟ با غصه گفتم خدا رحمتش کنه، ولی کدوم سایه سر ستاره؟ اون خدا بیامرز که هیچ وقت نبود. گریه ستاره بیشتر شد. هرچی، بالاخره اسمش روم بود. 6 سال توی خونه زندگی میکردیم. تو اون 6 سال از کل نازکتر به هم نگفته بود. اگه رفتن گرفتم حق داشت. و باز دوباره شروع کرده گریه کردن. هر کاری میکردم نمیتونستم آرومش کنم. آخر سرم گفت فریما، جیگرم داره آتیش میگیره. من خاک بر سر وقتی فهمیدم داره میره مشهد آه کشیدم. یعنی آه من این بلا رو سرش آورده. با ناراحتی گفتم این چه حرفیه ستاره؟ اینقدر خودخوری نکن. به قول ننم هر آدمی پیمونه عمری داره. پیمونه عمر این بندگان خدا هم تموم شده. نه تقصیر توئه نه هیچ کس دیگه ای.
عمرشون تا اینجا بوده. خلاصه اونقدر باهاش حرف زدم و دلداریش دادم تا بالاخره خوابش برد. خودم هم گوشه اتاقش دراز کشیدم. اما فکرم درگیر حمیدرضا بود و خوابیدن انگار برام حروم شده بود. و فکر اون مردم لحظه ای از ذهنم کنار نمیرفت. صبح با صدای تقه آرومی که به در خورد چشم باز کردم. بابت شب تا صبح دست به دست چرخیدن و نخوابیدنم سرم درد میکرد. نگاهی که به ستاره که غرق خواب بود انداختم و از جا بلند شدم. قدسی خانم با لباس سیاه جلوی در بود. منو که دید لباس سیاهی سمتم گرفت و گفت اینو بپوش ننه، ستاره رو هم بیدار کن، بریم قبرستون، دیر میشه. چشم میگفتم و سری لباسمو عوض کردم. ستاره رو هم بیدار کردم و به زور 2 لقمه به خوردش دادم و بعد همه اهل خونه به سمت قبرستون رفتیم. یکی از بدترین روزهای عمرم بود اون روز. جمعیت زیادی تو قبرستون بودن و صحرای محشری بود انگار. تو حال هوای خودم بودم که ستاره با صدای گرفته‌ای گفت پسر عبدالله است. سرمو بالا گرفتم و رد نگاهشو دنبال کردم. پسر بچه‌ای تقریباً 1-2 ساله‌ای تو بغل زن سیاه‌پوشی بود و داشت به سمت جمعیت نزدیک میشد. ستاره فرز از جا پرید و به سمت زن رفت. منم سری دنبالش دویدم و رفتم جلو. به زن که رسیدیم اسمشو صدا زد. مارال وایسا. زن جوان به سمتمون برگشت. چشماش قرمز شده بود و رنگ به صورت نداشت. با دیدن ستاره لباش لرزید و اشک نشست روی صورتش و سمسمه کرد دیدی چی به سرمون اومد ستاره؟ خونه خراب شدیم. بعدم اشاره‌ای به پسر بچه‌ای توی بغلش کرد و گفت بیقرار مادرشه. این بچه یه دفعه بیکس شد. چراغ خونه‌شون خاموش شد. ستاره دست جلو برد و با تردید گفت میدی بغلش کنم؟ زن کمی خودش عقب کشید. اما ستاره با گریه ادامه داد مارال خواهش میکنم، خودت خوب میدونی من هیچ وقت بعد عبدالله و بچه‌هاشو نخواستم. این بچه تنها یادگار شوهرمه. زن کمی دست کرد و وقتی کسی از میون جمعیت اسمشو صدا زد پسر بچه رو که داشت نق میزد و به دست ستاره سپرد و زیر لب گفت مراقبش باش، زود میام. ستاره سری تکون داد و پسر رو محکم بغل کرد و از جمعیت دور شدیم. پسر بچه‌ای با مزه‌ای بود. چشمای گرد و روشنی داشت و موهاشم بور بود. یه لکه قرمز رنگ خیلی محوم روی پیشونیش بود. ستاره محکم گونه‌شو بوسید و با حسرت گفت فریما، اگه خدا یکی از اینا به من داده بود حال روز من این نبود. آروم گفتم خدا حفظش کنه، خیلی خوشگله. اما بعد از این کی قراره نگهش داره؟ ستاره بغضشو فرو داد. مارال دخترعموی عبدالله است. از بچگی تو دست و بال ننه عبدالله بزرگ شده. حتما میدنشون نگهش داره. با کنجکاوی گفتم مگه ازدواج نکرده؟ چرا؟ ازدواج کرده، 3 تا هم دختر داره. ولی خب ننه آقای عبدالله سن و سالی ازشون گذشته. عبدالله هم که فقط یه خواهر تو دنیا داره که دیگه از سن بچه داریش گذشته. از طرف زنش هم فقط 2 تا خواهر زن داره که بچه سالن. ننه عالیه هووم خیلی سال قبل فوت شده. خواهرش هم ناتنیه. جز مارال کسی نیست که این بچه رو نگه داره. اینا رو که گفت کمی خیره شد به بچه و با حسرت زمزمه کرد کاش میدادنش، من نگهش میداشتم. با تعجب گفتم واقعا اگه بهت بدنش راضی میشی پسر شوهرتو بزرگ کنی؟ ستاره محکم پسر بچه رو به خودش فشرد. از خدام فریما، اگه بهم بدنش رو تخم چشام نگهش میدارم. از پدرشم اونقدر مال و ملال مونده که محتاج این و اون نشیم. عالیه خیلی طلا میخرید. همه میگفتن کلی طلا تو خونه داره. شونه‌ای بالا انداختم. یعنی راضی میشم بدنش به تو؟ ستاره آهی کشید. محاله. هر کسی راضی بشه مادر عبدالله محاله که رضایت بده. از من بیزاره. اون موقع ها همش میگفت تو باعث شدی بچم 6 سال آرزو به دل بمونه. پسر بچه که حتی اسمش رو هم نمیدونستم کمی خودش رو به سمتم کشید و خندید. جوری که همون چند تا دونه دندون با مزه‌شم معلوم شد. دلم قنج رفت و بوسه‌ای به دستش زدم. 1 ساعتی اونجا نشستیم. ستاره پسر بچه رو زمین گذاشته بود تا با خاک بازی کنه. منم مدام با وسواس دستشو تمیز می‌کردم تا دست خاکی رو نبره تو دهنش. بعد از 1 ساعت سر و کله مارال پیدا شد. با قدمای بلند به سمتمون اومد. خم شد و پسر بچه رو بغل کرد و رو به ستاره گفت دست درد نکنه. نمیشد بردش تو اون جمعیت. اونقدر دیشب تا حالا صدای گریه و زاری شنیده که همش گریه میکنه. تازه خنده به لبش اومده. ستاره با حسرت نگاش کرد. اسمش چیه؟ احمد. اسمش احمده. میگم مارال، شما که عزادارید و خونتون شلوغه. میخوای بدیش به من تا 7 این خدا بیامرزا بچه پیش من باشه؟ هان. مارال دور و برش رو نگاهی انداخت و بعد رو کرد به ستاره. خودت خوب میدونی زنمون بفهمه بلوا به پا میکنه ستاره.
ازم نخواه این کارو بکنم. ستاره با اصرار گفت تو این شلوغ بلوغی کسی نمیفهمه این بچه کجاست. زنم و تمون قدر داغ داره که اصلا حواسش به این بچه نیست. تو منو خوب میشناسی مارال. من تو این سالها آزارم به کسی نرسیده. این بچه رو هم عین بچه‌ای نداشته خودم دوست دارم. به خدا قسم من هیچ وقت با عالیه مشکل نداشتم. از روز اولم راضی بودم باهاش توی خونه زندگی کنم و مراقب بچه‌هاش باشم. اما اون خدا بیامرز قبول نکرد. الانم از بچه‌اش عین تخم چشمم مراقبت میکنم. مارال کمی دست کرد. بدش ببرمش خونه عموم. از اونجا یکم وسیله براش جمع کنم. بزنم و میگم تا هفتم میسپارمش به خواهر شوهرم. ولی میارمش پیش تو. هنوز خونه قدسی خانومی؟ ستاره با شوق گفت آره همونجا. پس من برم. آره برم یکم اتاقو جمع جور کنم تا تو بچه رو میاری. اینو گفت و دست منو کشید. فریما برو بگو قدسی خانومینا بیان با هم بریم خونه. اصلا حالش از این رو به اون رو شده بود. لبخند از روی لبش کنار نمیرفت و از ذوق روی پاهاش بند نبود. منم قدسی خانومینا رو خبر کردم و با بقیه همسایه ها برگشتیم سمت خونه. تو راه قدسی خانوم با تعجب نگاهی به ستاره انداخت و گفت چی شد؟ چطور حال روزت اینقدر تغییر کرد؟ نه به موقع رفتن و نه به حالا. ستاره خانوم با ذوق گفت قراره احمدو بیارن تا هفتم پیش من بمونه. قدسی خانوم که خبر از هیچی نداشت با تعجب گفت احمد کیه؟ سمسمه کردم پسر شوهر خدا بیامرزش. اینو که گفتم قدسی خانوم چشماش گرد شد. زده به سرت ستاره؟ میخوای بچه مردمو بیاری نگهداری که اگه خالی به صورتش افتاد به 1000 نفر جواب پس بدی؟ عقلتو از دست دادی زن؟ ستاره بغض کرده گفت ته دلمو خالی نکن ننه قدسی. دلم به این بچه خوشه. دلخوشیمو ازم نگیر. ننه قدسی سری به نشونه این تأسف تکون داد و آهسته زیر گوشم گفت پاک عقلشو از دست داده این زن. ولی ستاره خوشحال بود و منم از خوشحالی شاد بودم. وقتی رسیدیم خونه سری رفت سراغ اتاقش و شروع کرد جارو کشیدن و گردگیری کردن. و از نگیره و سارا هم خواست تا چند تا اسباب بازی بهش قرض بدن و یکم هم غذا واسه احمد بار گذاشت و با ذوق منتظر اومدن مارال موند. منم دیدم موندنم اونجا بیفایده است. بی سر و صدا چادر سر کردم و برگشتم خونه. خونه بوی حمیدرضا رو میداد و دلتنگی منو کم میکرد. 2-3 روزی تنها خونه موندم. اما از ترس برگشتن اون مرد با کوچکترین صدایی از جا میپریدم و اصلا خواب درستی نداشتم. روز 4 صبح زود بود که سر و کله ستاره با احمد پیدا شد. توی همین مدت کم حسابی آب زیر پوست خودش و احمد افتاده بود و لبخند از رو لبش پاک نمیشد. و احمد میگفت پسرم و حسابی بهش عادت کرده بود. چند تا کاسه بشقاب گذاشتم جلوی احمد تا باهاش بازی کنه و خودمم کنار ستاره نشستم. ستاره خیره شده بود به احمد و چشم نمیگرفت ازش. آهسته گفتم حسابی بهش عادت کردی یا؟ با شوق گفت الهی قربونش برم. به خدا برام عین بچه خودمه. اصلا درد و غصه هام یادم رفته. اونقدر که سرم گرم این بچه است. لب زدم ستاره تهش که چی؟ 2-3 روز دیگه میان این بچه رو ازت میگیرن. به نظرت این وابستگی درسته؟ این بچه همین وسط آسیب میبینه. ستاره اخ میکرد. نمیذارم اصلا بگیرنش. این بچه که کسی رو نداره. از خودشونم باید باشه که من بزرگش کنم. من زن عبدالله. ارث عبدالله به من و این بچه میرسه. این بچه هم یادگاری اونه. تو بگو فریما این بچه حق من هست یا نه؟ شونه بالا انداختم. نمیدونم ستاره. اما هرچی هم میگم به خاطر خودته. نگران نباش. من میدونم چی کار کنم. میدونی فریما یه‌ام عین آدمای بی دست و پا نشستم تا بقیه برام تصمیم بگیرن. هرچی بقیه گفتم چشم. اما دیگه بسه. این بار میخوام خودم واسه زندگی خودم تصمیم بگیرم. این بار نمیذارم خوشبختی که حقم هست رو ازم بگیرن. من یه عمر از خدا یه بچه خواستم. حالا که خدا اون بچه رو گذاشته تو دامنم مگه عقلم کم باشه که به راحتی از دستش بدم. سکوت کردم. زیاد از حرفای ستاره سر در نمی آوردم. ستاره 1 ساعتی نشست و وقتی احمد شروع به بهانه‌گیری کرد سری بچه رو برداشت و خداحافظی کرد و رفت. حدود 1 ساعتی از رفتنش گذشته بود و من بی‌حوصله داشتم کتابی رو ورق می‌زدم که در خونمون زده شد. سری رو سری سر انداختم و به سمت در رفتم و از پشت در با ترس گفتم کیه؟ جوابی نیومد و کسی دوباره در زد. به در نزدیکتر شدم. کیه؟ کی پشت دره؟ صدای ظریف زنی به گوشم رسید. باز می‌کنید لطفاً؟ همسایم. مکسی کردم و با تردید در آهسته باز کردم. زن جوانی بود.
چشمای درشت مشکیش و ابروهای کمونیش اولین چیزی بود که توجهمو جلب کرد. چادرشو جوری سر کرده بود که کیپ تا کیپ صورتشو پوشونده بود. اما از همون چشم و ابرو هم میشد فهمید که زن خوشگلیه. زن کمی جلو اومد و با صدای آرومی گفت: همسایه‌تونم. میتونم چند دقیقه بیام توی حیاط؟ کارتون دارم. کمی دست کردم و مردد بودم که اجازه بدم یا نه. اما با خودم گفتم درست نیست همسایه رو دم در نگه داشت. واسه همینم بی حرف کنار رفتم تا بیاد داخل. وارد خونه که شد حس کردم با غم عمیقی به دور و برش نگاه میکنه. جوری که یه آن حس بدی بهم دست داد. بعدم گفت: مردت که خونه نیست. سری به طرف این تکون دادم. زن جوون با لبخند غمگینی چادرش رو از سرش با این کشید و روی شونه‌هاش انداخت. و اونجا بود که فهمیدم درست حد زدم. و چقدر این زن خوشگله. ظریفو کشیده بود و قد بلندی داشت. با لبای باریک و بینی قلمی. داشتم براندازش میکردم که گفت: چه خونه قشنگی دارید. نقلی و جمع و جور، مخصوص یه زندگی 2 نفره. نمیدونم چرا دیدنش و شنیدن صداش دلهوره به جونم مینداخت. با مکسی کوتاه به هم نزدیک شد و زمزمه کرد: زن حمیدرضایی؟ اینو که گفت یهو دلهورم بیشتر شد. اما به سختی لب زدم: بله. چند قدمی جلوتر اومد و همونطور که چشماشو ریز میکرد یهو تا بفهمم چی شده خیز برداشت سمتم و در کسری از ثانیه گره رو سریمو محکم تو دستش گرفت و چند قدمی منو به عقب هل داد تا چسبیدم به دیوار. حس میکردم میخواد خفم کنه. واقعا هم همینطور بود. آخه گره رو سریمو جوری داشت میکشید که حس میکردم دارم خفه میشم. اما تا خواستم جیغ بکشم و بگم تو کی هستی گفت: نترس. چند تا سوال میپرسم، اگه درست جواب بدی کاریت ندارم. اما اگه بخوای کولی بازی را بندازی هر اتفاقی برات بیفته پای خودته. تقلا کردم رو سریمو از چنگش در بیارم. اما زورم بهش نمیرسید. اصلا بهش نمیومد اینقدر زورش زیاد باشه. واسه همینم با اشاره سر باشه‌ای گفتم. آخه زبونم از شدت ترس دیگه تو دهنم نمیچرخید.